نیسان لیف 254,000 کرون. که نگاهی بکنیم ما به نیسان لیف، ببینیم که شبیه همه چی هست جز لیف. اینم نیسان، سقفش هم کروک نیست، برش هم بد نیست. و بذار ببینیم که توش چجوریه. اینجاش دستگیرهاش اینجوریه، این یه مقدار کوالتیش پایینه دیگه، چون نسبت به قیمتش. توش بشینیم ببینیم که جا داره یا نه. این دو فرمونش جانم بابا. امروز خانوادگی اومدیم ماشین ببینیم. عرض به حضور شما که این اتوماتیکه، از دنده‌های اتوماتیک اینجوری خیلی خوشم میاد. البته من آره، اینا هم همین دنده‌شه و اینم سیستم صوتیشه. و جانم بابا اومدیم سوار ماشین شدیم. اینم که فرمونشه، کوالیتی فرمونشو من دوست ندارم، کوالیتیش خیلی پایینه، ولی خب همونقدر که شما پول بدین همونقدر آش میکنید. آینه هاش خوبه، بزرگ، یه دونه اسکرین وسط هم داره و همین دیگه. این بالا چیزا استانداردی که یک ماشین باید داشته باشه داره نیسان لیف. قیمتش هم که دید مناسبه به نظر من، خوبه اگه میخواین پول زیاد خرج نکنین. دوتا چارجر هم اینجا داره، آرمرست این وسطش هم اینجوری باز میشه، خیلی کوچیک و جمع جور. و ای پدال من نمیدونم اینا چیان، اینا چون من ماشین برقی نداشتم تا حالا، نمیدونم مثلا این سویچ میکنه رو برقی یا نه. بله اینجا نوشته هم برقی میشه، همین که بنزینیه احتمال زیاد. یه نگاه بکنم دور ماشین، من چرخی بزنم. صندوق نیسان لیف، اوف چه صندوق خوب و جادار و پرپیمونی داره. این اصلا فکر کنم برقی باشه، اینجوری که بوش میاد اصلا. بله این فکر کنم کامل برقی. این ماشین دورش بزنیم، دورش بگردیم به قول دوستان. رینگاش هم خیلی قشنگه. دیدم که قیمتشه که نشون شما دادم. بریم سراغ نیسان قشقایی که از روی ایل بزرگ قشقایی ایران نامگذاری شده، به سخت کوشی معروفن. قیمت 317,000 کرون همجور که میبینید. تقسیم برای 7 بکنید به دلار به شما میده دیگه، نرخ برابری دلار به کرون، 1:7، 1:6 خورده ای. حالا ما 1:7 میگیریم. نیسان از صندوق شروع میکنیم. نیسان جوک، صندوق خوب و جاداری داره. نیسان قشقایی ببخشید، یک مقدار شبیه جوک صندوقش. بله بابا اومدیم نیسان قشقایی ببینیم. برم توش بشینم. صندلی‌هاش چرم و دوخت خاکستری، چرم مشکی، خیلی قشنگه. دراش دستگیرهای نیسان رو من دوست ندارم، گرچه شاید یه نیسان بگیرم ماشین بعدی، اونم به خاطر هزینه هاش هست. ولی خب این داخلش رو مثل دستگیره داخل رو مثل جوک کار کرده. من یه جوک داشتم، برای همین آشنام کامل با ماشین جوک و نیسان. کلند فرمونش هم عین جوکه، هیچ فرقی نمیکنه. خیلی جادار خوبه. این قسمت جلو داشبوردش یک مقدار عقبتر اون لیفه هست و یک احساس میده، یک احساسی به شما میده که اینجا جای بیشتری هست دیگه. این دندش هم اتوماتیکه. از بزرگ شما که از این دکمش هم میزنین و کلاجش دیگه ترمز دستی شه. و این هم که کنسول وسط هست، در واقع آرمرست وسط هست. هیتر صندلی هم داره. من نمیدونم هیتر فرمون داره یا نه، هیتر فرمون خیلی مهمه اینجا تو کشور اروپایی. صبح انقدر سرد میشه آدم هیتر فرمون نمیتونه بگیره. خوبه خوبه، خیلی شبیه نیسان جوکه داخلش. یه دونه سانروف خیلی جالب هم داره اینجا. البته اینا آپشن دیگه، شما میتونید که آپشنای ماشین نیسان قشقایی رو کم و زیاد بکنید. نیسان قشقایی ماشینیه که من فکر کنم ماشین بعدیم نیسان قشقایی باشه بگیرم. این هم ایکس تریل، این در واقع 4x4 و آفرود شرکت نیسان هست، ایکس تریل. بگر حالا اون یه نیسان دیگه هم داره که البته اینجا نیست، تو قطر بود اون یکی نیسانه، من مدلش رو یادم رفت. ولی ایکس تریلش هم فوق‌العاده است، فرمونش کاملا متفاوته. رنگی که این تودوزیه، حالا رودوزیه
در واقع کاور فرمونش داره، یه حالت مات داره که خیلی شیکش میکنه. این در واقع سرعت و نمیدونم کروز و اینایی که اینجا داره هم متفاوت بود با حالا جوک و اون قشقایی که ما دیدیم. چقدر هم اینجا دکمه محکمه داره و این فکر کنم گرمکن فرمون هم داشته باشه. حالا گرمکن فرمون که آپشنه. ماشین های لاکجریه مثلا بی ام دبلیو اینا، آرمرست هاشون اینجوریه، از این وسط اینجوری باز میشه. اینا هم اومدن که نیسان هم گفته مال ما، حالا اینم لاکجری مونه دیگه. یه مونیتور خیلی بزرگتر از اون یکی قشقاییه داره، اون قشقایی که نشونتون دادم. این دستگیرش هم متفاوت هست با قشقایی. بقیه چیزاش دکمه استارت استاپ داره، انجینشو در واقع اونجا روشن خاموش میکنی. پورت یو اس بی هم داره، انواع یو اس بی هست. و این خیلی ماشین خوبیه. حالا من عقبش هم نشون شما بدم، ولی خب قیمتش مسلما یک مقداری گرانتر هست. اینم رینگ خیلی باحال، رینگش چراغاشو چه قشنگ کار کرده. میبینید در واقع پیس آف آرت به قول انگلیسی ها. 674,000 کرون قیمت این ماشینه، تقریبا دو برابر اون قشقایی که نشونتون دادم. خیلی قشنگه. ببینید اینجا یه حالت مستطیلی عقبش خیلی قشنگه، حالت اسپورت بهش میده. من این صندوق ایکس تریل رو هم باز بکنم برای شما. خیلی باحاله. من که اصلا کف کردم اینو دیدم، اصلا کاور عقب داری میکشید. خیلی باحاله، خیلی باحاله. و صندوقش هم جادار و دو سه لایه، حالا اینا باز میشه من دیگه در نمیارم. خیلی ماشینه، دوربین عقبم دارم اینجوری که میبینید، ماشین حرفه‌ای. و این ماشینی هست که کشورهای حوزه خلیج فارس خیلی دوست دارن از این تایپ و شیپ ماشین. اینم ماشین آریا هست. حالا باز بعد ببینیم که آیا این ربطی به آریا داره که فرهنگ فارسی فکر کنم ایرانی خیلی تاثیر گذاشته روی طراحهای شرکت نیسان. دو تا دوربین اینجا دارن، سنسور اینا، من فکر کنم دوربینن. اینجا هم داره ازشون، یا دوربینن یا سنسورن. به هر حال آریا این یکی از گرونترین ماشینایی بود که من دیدم نسبت به در واقع شرکتش و خدماتی که به شما میده. 534 تا، یک مقداری از این اکستریل ارزونتره. بریم توش این فول برقی ماشین آریا. من حرفم ناتموم بود، شرکت نیسان قشقایی رو زده، الان آریا رو هم زده، از اسمای فارسی داره استفاده میکنه. ماشین های جدیدی که برقی هستن، رینگاشون اصلا کلا متفاوته. من اینو متوجه شدم اخیراً. ببینید مثل شرکت من ولکس واگن اینا نشونتون دادم، و اینا این مارک این پایین رو نمیندازن. اینا جدیدا، من نمیدونم نیسان چرا اگه اینجوری صورت نور اینجا مینداخت و چراغی که این زیر میذاشت خیلی قشنگتر میشد. نیسان آریا، من چیزی که در موردش دوست دارم این آینش هست اینجا. خیلی واقعی مثل این چیزهای کلاسیک قدیمی، انگار آدم اومده تو عتیق فروشی. یک سانروف زیبا هم داره اینجا که باز. الان یه دونه مونیتور خیلی دراز و شیک اینجا هست، البته روشن نشد. من معمولا در ماشین که باز میکنم مونیتورش روشن میشه، یه سری علامتایی به ما میده که در موردش صحبت کنیم. خیلی باحال. اینا تاچن اینجا توی جلو داشبورد کارت شده، این دکمه هاشو، این روشن خاموش فن و نمیدونم هیتر شیشه و این چیزا روی جلو داشبورد کار شده. خیلی باحاله. این کلاسیک بودن این آینه رو، رنگ این و اینکه این قسمتی که اینجا هست یک رنگ حالت البته مسی اینا نیست، ولی یک مقداری روشن‌تر از اون حالت نارنجی و مسی، یک مقداری خیلی کم رنگ هستین. خیلی شیک شده، رنگاش با هم دیگه میخونه. ترمز دستیش هست و این قسمتی که معمولا تو ماشین‌های بنزینی هست، این تیکه‌ای که حالا جعب دنده و این چیزا رد میشه، این نداره، این قسمت کامل باز گذاشته. چقدر شیک کار کرده این قسمت آرمرست حرفه‌ای و بزرگ. و آفرین آفرین. من اینو باز بکنم اینجا. شما اینجا مال شارژ گوشی دیگه، گوشیتون رو می‌ذارین اینجا. خیلی خوبه، خیلی قشنگه، خیلی خوشم اومد از این. اینم دنده حرفه‌ای اینه، هواپیما کار کرده. این دستگیرش هم داخل، به اضافه اینکه همینجوری که می‌بینین
صندلی ها و گرمکنش و نمیدونم این چیزا هم که اینجا هست برای تغییر زاویه آینه هم خیلی حرفه‌ای و خوب طراحی شده. فرمونش هم دکمه‌هاش خیلی کمتره و من اینو خیلی دوست دارم، این دکمه مکمه زیاد باشه. خیلی هاشون آدم استفاده نمی‌کنم. من 3 سال ولوکس واگنمو دارم، از خیلی از دکمه‌هاش تا حالا استفاده نکردم. اینم دکمه استارت استاپ ماشین، خیلی خوشم اومد من از این آریا، ولی من صبر میکنم، آریا نمیخرم، صبر میکنم ببینم چه جور جواب میده در مارکت. تازه دیدم من این ماشینو، اینم در واقع شیپش است، خیلی قشنگ طراحی کردن. این هم جوک عزیز یا جوک عزیز، 239,000 کرون تقسیم بر 7 بکنید به دلار به شما میده دیگه. دیگه اون رو تحقیق به عهده دوستان. رینگ خیلی ساده و شیپ جوک هم که هست تو ایران دیگه خیلی از دوستان دیدن. جوک این دنده‌ایه، من جوکی که داشتم اتوماتیک بود، خیلی اذیتم کرد. گیرباکس جوکای اتوماتیک مشکل دارن دوستان. اگه میخواین جوک بخرید حتما دنده‌ای بخرید. این دنده‌ای الان ببینم چه تغییراتی کرده. خب این مانیتورش اینجوری اومده بیرونی که من داشتم تو بود، به اضافه این که همون جوری حالت اون کاپوتش که خیلی بالا هست رو اینا هم هنوز دارن، صندلش یه مقدار پایین، کاپوتش بالاتر هست. حس و حال نشستن تو ماشین های شاسی بلنده به شما میده، ولی میدونم که جوک شاسی نیست، جوک سمی شاسیه در واقع و چیز خاصی نداره. چیز خاصی در مورد جوک من نمیتونم به شما بگم. یک ماشین خوب و سیف و البته دنده ایش و من راضی بودم، هیچ مشکلی نداشت به غیر از همون مشکل گیرباکسی که پیدا کردم با نیسان جوک، دیگه هیچ مشکلی نداشت. و اگر شما میخواید دنده‌ای بگیرید، قیمتش هم خیلی مناسبه نیسان جوک و صندوق عقبش هم که بد نیست برای خانواده، حالا مثلا 2-3 نفر یا 4 نفره جوابه، چون این تهش اینجوری میاد بالا، میتونین بردارین، جای بیشتری میگیره. ولی من کلا سایز قشقایی رو بیشتر میپسندم تا سایز جوک. و من صندوق این آریا رو هم به شما نشون بدم، صندوق نیسان آریا خیلی باحال، خیلی با. من از آریا خیلی خوشم اومد، خیلی فکر کرده طراحش، بنده خدا زحمت کشیده. اینا ما اینجوری ببندیم، آفرین، بوغم میزنه باز و بسته که میشه، خیلی قشنگ. خب بریم قسمت های دیگرش رو ببینیم. اینجایی که من اومدم الان نیسان هست و به اضافه هیوندای. من برم ببینم اگه ماشین، البته چند تا بی ام دبلیو هم بیرون پارکه، نمیدونم بی ام دبلیو هم اینجا میفروشن یا نه. حالا با من باشه دوست. این هم ماشینه بی ام دبلیو 320i، سال 2019، 25 تا رفته، 25 کیلومتر، 360. بشین توش ببینیم چطوریه. بهش که خیلی جالبه، صندلیشو برده جلو. این آیناش هست، اینم که فرمونشه و دندشم این تمام دیگه ماشین های دیگه بی ام دبلیو. این قسمت هم که آبی تیره کار شده، اینم که بی ام دبلیو هست. این قسمت هم که میخواست دیگه مثل سایر طراحی های بی ام دبلیو سال 2019 است، البته خود طراحش قدیمیه. فرمونش خیلی ساده و شیکه و همینجور که میبینید چیز خاصی من به نظرم نمیرسه در مورد این ماشین. یا دست دو بود، من فکر نمیکردم که دست دو هم بفروشه، ولی مثل این که این قسمت جایی که ما الان اومدیم بی ام دبلیو هم میفروش. 360,000 کرون تقسیم بر 7ش بکنید، اندازه پراید میشه قیمتش. سانروف هم نداره. این رینگش هست، خیلی جالب، آفرین. چراغش هم میشه شما دستگیرها رو قشنگ پیدا کنید. و این هم 320i، صندوقش هم خیلی جالب و حرفه‌ایه، خیلی ماشین خوبیه. 2019 زیاد هم کار نکرده. البته ببینید تفاوت قیمت، اون نیسان بود صفر بود 317 تا، این بی ام دبلیو کار کرده 4 ساله قیمتش از اون همش 50,000 کرون میشه. این چیه؟ این هم بی ام دبلیو ایکس وانه، 410,000 کرون. بریم ببینیم توش، بشینیم توش ببینیم چطوریه. ایکس وان در این قفله، عجب نامردای، یعنی من اصلا از بی ام دبلیو خرید نمیکنم. حالا که در ماشینات قفل میکنی
این ماشینا، این خیلی باله، این ماشینا شهری بی ام دبلیو ان i3s. ما اول فکر کنم 35ه ولی فکر میکنم i3s هست. ماشینای کوچیک و جمع و جور شهری بی ام دبلیو هستن. رینگاشون ولی خیلی حرفه‌ایه. اینا خیلی حرفه‌ای زده رینگاشو. قیمت هم نزده متاسفانه. بی ام دبلیو خراب کردی با این کاستمر سرویست. ببینیم این چیه. iX3 دوباره، اونم iX3 بود درسته؟ آره. این قیمت رو زده چند اینجا؟ 546,000 کرون. و ماشین برقیه دیگه، کامل دیگه، از جلوش مشخصه. این تیک هوا نداره، یک رینگ تیپیکال بی ام دبلیو ای، یک ماشین عالی. این قیمتش تقریبا میشه گفت دو برابره اون نیسان جوکه بود. خیلی این درشم که باز میکنی اینجا ویلکام میده به شما و ولی خیلی زشته. یه دونه از اینا میذاشتی دیگه، مثل اون اسکودا که من نشونتون دادم. اسکودا هم دیگه نور میندازه آرمو به زمین، بی ام دبلیو هنوز این کار نکرد. این قسمتش چشم من خورد الان که میشینم توش، فلزی کار کرده، کوالیتیش خب مسلماً بی ام دبلیو دیگه، کوالیتیش خیلی بالا هست و آرمش هم اینجا زده. شرکت هایی که برای خودشون تبلیغ میکنن عالین، مارک خودشه، جنس خودشه، هر جا نگاه میکنید اسم برند، اسم مدل رو هم همه جا زده. فرمونش هم این قسمت فرمونش دکمه هاش صاف هست، یک لول هست با فرمون، مونیتور خیلی خوب و حرفه‌ای. آرمرست، ما عاشق این آرمرست هم. اینجا هم شارژره گوشی داره بی ام دبلیو. آبی هم اینجاها کار کرده، همجور که میبینید این رنگ آبی بی ام دبلیو خیلی خوب و جادار. و به هر حال ماشین شاسی بلند است. این قسمتش چه بالین چراغا و دیوارتون میگم دکمه اس او اس، و این قسمت هم باید یه جا باشه برای عینک معمولا میذاری، این نداره. ببینم اینجا، اینم که معمولیه و دیگه نکته خاصی. فرمون این دندش هم خیلی جالبه، اینجا باز آبی کار کرده، دکمه استارت ماشین هم آبی هست همینجور که میدید. دیگه اینجا دکمه استارتی نداره، من نشون شما میدم دیگه با همین میشه. اینم مال در واقع برای پیدا کردن مثلا مسیر یا عوض کردن آهنگ، کم و زیاد کردن صدا. این کلا این جویستیکی که اینجا هست به این فرمان میده. در واقع ماشینی که من داشتم بنز ایوان داشتم، اسپورت بود، همین رو داشت اینجا. البته بنز من دندش اینجا نبود، دندش رو خود فرمون بود، خیلی حرفه‌ای و اسپورت. اینجا از روی همین عوض میکردی. دستم یک در واقع بیلبیلکی به قول دوستانم اینجا داشت، با همونم میشد هم دنده رو زیاد بکنی. یه دونم اینجا داشت دنده رو کم میکرد، ولی این مدل از بی ام دبلیو نداره. من مطمئنم که اسپورتاش دارن حتما. بریم پایین ببینیم که عقب این ماشین فکر میکردم جادارتر باشه. عقبش البته صندلی رو خیلی آورده عقب، من خیلی جا بود برای من، جای پا، اسپیکر سرنشین عقب و دیگه چیزایی که معمول هست تو هم ماشینا این هم داره. رینگ حرفه‌ای و صندوق یه دوربین و صندوق قاعدتا جاداره ماشین های شاسی بلند. این هم برای شارژش هست. این ماشین کاملا برقیه، همجور که میبینید AC و DC بخوره، حرفه ای عالی. خب من اینو ببندم. این هم ماشین i4 BMW. من گوشیم پر شده، من بسر چقدر حرفه ای دستگیرش، آفرین. آه من عاشق این ماشین هایی هم که فرم دور شیشه نداره. خیلی قشنگ، یه موزیک حرفه‌ای هم زد. ما نشستیم، نه که میشینن توی ماشین های بی ام دبلیو، برای همین ملت یه جور دیگه نگاه میکنن، چون واقعا احساس متفاوتی بهت میده وقتی توی ماشین ها میشینیم. کرم قهوه خردلی، حالا هرچی اسمشو میذارید، آبی خیلی حرفه‌ای و مونیتور یه تیکه از این ور تا اینجا اومده، خیلی حرفه‌ای و قشنگ کار کردین. قسمت بالا SOS شوینا شبیه هم ماشین قبلی هست. و اینم فلزیه دکمه‌ای که روی فرمونش هست، خیلی خوب. این چی اینجا؟ چی اینجا؟ این ببینم، آفرین. قسمت لیوان و اینا که میذاری خیلی خوب، خیلی خوب.
اصلا آدم دنیاش عوض میشه وقتی میشه توی ماشین. من اولین بار این حس رو گرفتم توی چند تا ماشینی که نشستم تا الان. خیلی خوب بود، خیلی خوب بود. دیگه براتون بگم جویستیکش این همونه، فرق دندش مثل ماشین قبلی که دیدیم. و دستگیرش، دستگیره باز کردن در چقدر قشنگ. آفرین آفرین بیم دبیل آفرین. بد نیست که حالا من یه خورده انتقاد کردم بشون در اون ماشین قفل بود. من کاستمر سرویس برام خیلی مهمه. ولی خب این ماشین البته کار کرده هست. این ماشین کار کرده هست. من ندیدم چقدر کار کرده اونجا رو مانیتور. حرفه ای صندوقش هم نگاه بکنیم. ما چون بچه داریم صندوق ها خیلی برام مهمه. خیلی حرفه ای. تا اون ته میتونید شما جنس بذارید. همجوری که یه دونه نمونه برای شما گذاشته که برخلاف این که ماشین اسپورته میتونید ازش خیلی هم استفاده ببرید. من دارش هم ببندم. حرفه ای. و قیمتش چند بود این ماشین؟ 513,000 کرون. و اینکه من فکر من نمیدونم اینجا کجا نوشته چقدر کار کردیم ماشین، ولی خب مشخصه البته پلاک نداره. ولی خب رینگاش و لاستیکاش خیلی کثیفه، نمیدونم اونا شاید هم نو باشه. ماشین بعدی رو که اینجا میبینید، این دارم بهش خونه میرسونم، داره شارژ میشه. BMW هست دوباره و مدل اسپورت 480,000 تا. BMW 25 XE اکتیو و فلانی صحبت ها. این هم برقی، همجوری که میبینید داره شارژ میشه. حالا من داخلش از همینجا به شما نشون میدم. چقدر باحاله این آرمرستش، در واقع مثل این هنگینگ بریج ها هست که زیرش هیچ در واقع هیچ ستونی نداره، همجوری استاده. این هم رفت داخل. این قسمتی که به شما فانترش رو باز میکنم، این قسمتی که به شما در واقع سرعت و اینا رو نشون میده. خیلی جالب، این طراحیش خیلی من خوشم اومد. آفرین، من عاشق این ساختمونایی هستم که یه دونه هنگینگ بریج یه چیز اینجوری داره بدون ستون. اینم هم همونجوری کار کرده. و اون چیزی که به شما کیلومتر اینا نشون میده، از اینجا یه شیشه اومد بالا، الان رفت تو من در باز کردم. اونم خیلی جالب بود. آفرین. به هر حال BMW دیگه. من پشتش چی زده؟ 220i. من خودم کشتم بفهمم این ماشین چه 220i. این چیه؟ سری من بگیرم، گوشیم داره پر میشه. BMW مدل iX. از همینجا شروع میکنیم، صندوقش رو شما نشون میدم. آفرین، خیلی حرفه‌ای و جادار و ترتمیز. چقدر کلوفت این، ببینید نگاه کنید، اصلا ماشینی که گرونه تفاوتش اینه، چقدر متریال کار شده اینجا، برای همین انقدر گرونن این ماشینا. کاملی نمای بیرون هم به شما میدم اینجوری. ماشین بزرگ و خانواده‌ایه دیگه این ماشین، هرچی هست. اینم فرم دور در نداره، خیلی حرفه و ترتمیز. ببین چقدر قشنگه، این الماس کار شده اینجا. اولین بار این ماشین من میبینم اینجوری. من میبینم قیمتش چنده این ماشین؟ 600,000 کرون. 600,000 کرون قیمت این ماشینه. همونی که میبینید اینجا چراغش هم روشن میشه. و خیلی حرفه ای. آفرین. دوباره هنگینگ بریج داره اینجا، یه دونه کوچیک چوبی کار کرده. این متریال وسطش الماسه، اینجا هم الماسه. یه چیزی باید داشته باشه که همه چیزو الماسی کار کرده. حالا ببین داخلم یه حالت طرح مشبکای کربنی زده اینجا، مولکولای کربنی زده. فرمون خیلی حرفه ای، هشت گوش بخول دوستان. و من اصلا حرفی ندارم، انگار تو هواپیما نشستی. وقتی نشستی توی ماشین، سقف کروک، کروک سانروف در واقع. و چراغاش هم که اینم باز شده، این روشن شده. و خیلی خوبه، خیلی خوبه این ماشین. چقدر هم جادار و خوبه. برقی کامل این قسمت هم نداره، اضافه شده به ماشین. و این هم که فلزی کار کرده اینجا، اینم سپیکرش هم فلزیه. خیلی خوبه این ماشین. آفرین آفرین آفرین، خیلی خوب بود. به اضافه این که صندوق، این صندلی عقبش هم نشون شما بدم، فوق‌العاده فوق‌العاده. من در این میبندم، یه بار دیگه نگاه بکنیم و این ویدیو رو تموم بکنیم با این BMW فوق‌العاده. خب خیلی کوچیک اینجا. من هیوندا هم دیدم که دو سه تا ماشین گذاشته. i30 هست اینجا. قیمتش من ببینم چنده، قیمت کشش 294,000 کرون. البته دوستان اینا بدون آپشن و با آپشن اینا متفاوت هست دیگه. این i30 هست که صندوق داره
و اینا برای خانواده ها خوبه دیگه. ماشین های 30 سایز 30 صندوق دار، قیمت مناسب. جادار اگه شما میخواین انگار تبلیغ یخچال میکنم، جادار اگه شما کالسکی مالسکی دارین چون کشور اروپایی، ولی ببینید مثلا نگاه کنید دستگیر اینجوری. حالا من خودم هم شاید خریدم از اینا چون قیمتش به هر حال طوری هست که مناسبه، ولی کلا کوالیتیشون پایینه دیگه، قیمت پایینش دلیلی داره. خب یک ماشین تیپیکال، البته این دنده‌ای بود، اما یکی از دلایلی که قیمتش ارزون بود به خاطر این دنده‌ای، پورت یو اس بی داره، به اضافه که آرمرستش هم همون کوالیتی هیوندایی. بعد عرض به حضور شما که درهای هیوندای، من قبلا یه دونه ماشین هیوندای داشتم که ببینید درهاش چقدر نازکه، زخامتش نسبت زخامتش کم هست نسبت به ماشین‌ها که یک مقداری گرونتر هستن. و خب مونیتورش هم می‌بینید، این قسمت هم اصلا کوالیتیش مشخصه، ببینید اصلا معلومه که جنس خیلی ضعیف کار شده، ولی خب به هر حال دیگه آدم به اندازه جیبش آش می‌خوره. برای دوستانی که مال ماشین جادار هستن و اینم ترمز دستیشه، اما قیمت کمی بدن پرداخت بکنن. اینه الان یه ماشین دیگه هست اونجا، اینا جمع شدن الان دارن نگاه میکنن، اونم بعد نشونتون میدم. این هیوندای بایون 224 تا، هیوندای بایون. این رینگا افتضاح. ماشین چیه این؟ باز نمیشه. ماشینه ببینید کوالیتی در افتضاح و هیچ فرق نمیکنه با اون، این همون یه خورده دودوزیش متفاوت هست. و این که ما بشینیم توی ماشین و باز یک مقداری به نظر من این جلو داشبوردش یک مقداری از اون آیترتی جالبتر و جمع جورتره، فکر میکنم این برقی با برقی ها معمولا اینجوری کار میکنن، یه خورده فضایی تر کار میکنن. ببین اینجا حالت مشبک، حالا نمیم تو فیلم ها کن اینجوریه، تو فیلم هم افتاد، من فکر نمیکردم بیفته، ولی به هر حال این قسمت اسوسش این چیه؟ هواپیما اینجوری درست کردی؟ نمیم یه شیشه رو باید اینجا باز کنی بعد بزنی، ولی به هر حال کوالیتی فرمونش باز پایینه. همینجور که میبینید متریالی که اینجا کار شده خیلی پایینه، متریالی که تو درش کار شده هم پایینه، ولی اینا خوب تو کار. من از اینا ماشین هایی که دستگیرشون تو کاره سیف ترن بیشتر خوشم میاد، ولی همینجور که میبینید نور آبی اینجا داره برای دستگیرهاش، اینا نور آبی داره، اینا خیلی خوبه. من نمیدونم چرا قسمت پایین رو نور نمیندازه، ولی خب این هم یکی دیگه از ماشین هیوندای. این کوچکتر اون آی30 هست. من صندوق اینم نشونتون بدم، صندوق اینم نشونتون بدم. ماشین بایون، طراحی متفاوت از هیوندای ولی کوالیتی the same به قول اینا. کوچیکه دیگه، صندوقش کوچیکه، ماشین شهریه، قیمتش هم قیمتش هم بد نیست. این هم هیوندای آیونیک. Can I have a look inside, yeah, while you're having a chat, yes? Okay. Hyundai Ioniq. درش مثل تسلا کار شده. Okay. بشینیم چقدر سفید و در تمیز و خوبه. آفرین، این ماشین جدید Hyundai هست. همینجوری که میبینی چقدر سفیده توش. حالا احساس میکنه سس مایونز ریخته. این هنگینگ بریج هم دارن اینا. آفرین، من اینو باز کنم. یه دونه آرمرست خیلی کوچیک و جمع جور داره، بقیهش هنگینگی تو ولی زیرش ستون نداره. این قسمت مثل بقیه ماشین های بقیه بازه و مونیتور چه باحال اینجاش، هیچی نیست، یه دوتا دکمه داره. فکر میکنم اینا حالا روشنش بکنین اینجا، اینا هم در واقع به دکمه تبدیل میشن. این فکر میکنم استارت ماشین باشه، البته اینجا نمیشه استارت استاپ، این نمیدونم چیه، حالا باید ببینیم، نمیدونم چیه، بعد برامون توضیح بده این آقاه. ترمز دستی و بقیه چیزهایی که آیتمایی که این ماشین داره، آپشنایی که این ماشین داره. و من درشو ببندم کجا بگیرم در از اینجا معلوم نبود. چه رنگ آبی قشنگی کار کرده با سفید، دستگیرش خیلی قشنگه، دکمه ها فلزی و یک ماشین برقی فضایی خیلی ترتمیز، خیلی ترتمیز. خب دوستان همینجا من این ویدیو رو با این در این ماشین آیوناک شرکت هیوندای تموم میکنم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید و باز هم اگر رفتم شرکت های دیگه، من میخوام ماشینم عوض کنم امسال، احتمال زیاد میرم بغیر حالا نیسان و اینا، من تویوتا هم میخوام برام، تویوتا هم ببینم، از اون هم برای شما فیلم میگیرم. و اگر باز حرفی حدیثی مطلبی هست خیلی خوشحال میشم که زیر این ویدیو کامنت بذارید. و اگر فکر میکنید که ویدیوهای من برای شما ارزش افزوده‌ای داره،
خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب بکنید و امیدوارم که همیشه سالم، ثروتمند و سعادتمند باشید و در خرید ماشینتون در کشور دانمارک دقت بیشتری بکنید. دیگه فعلا خدا نگهدار. ماشین آیوناک، رینگ خفن بطلان پسند. سیستم زیرش چیه؟ این چجوری باز میشه؟ این چه دوربینی داره؟ اوکی، آفرین. دست میزنه خودش باز میشه و مثل اون ایکس تریل این هم یه دونه از اینا داره. این کشور ماشین خیلی خوبه، ماشین خوبه، حرفه‌ای و جالب و پدر مادر داریه. اوکی، این هم از ماشین آیوناک شرکت هیوندای.